سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من اومدم با یه معرفی جدید. میخواستم بهتون یه پودر خامه رو نشون بدم. البته میخواستم تو فروشگاه ازش فیلم بگیرم، گفتم بهتره من توی خونه ازش فیلم بگیرم و طرز تهیه‌اش هم بهتون یاد بدم که با هم دیگه ببینیم که چطور میتونیم یه خامه خوب و فرم گرفته خوب برای کیک داشته باشیم. اینو من از فروشگاه رئال گرفتم. تو حالا نمیدونم فروشگاه دیگه داشته باشه یا نه، میتونید حالا اسمشو داشته باشین یا حالا آنلاین سفارش بدین یا تو فروشگاه دیگه نگاه کنید ببینید هستش یا نه. و خیلی هم راحت پشتش دستورشو نوشته. حالا من همین دستوری که این پشتش نوشته رو انجام میدم و یه خامه خیلی خیلی خوب میتونیم با هم دیگه درست کنیم. خب دوستان، الان من میخوام اینو آماده کنم. این خامه رو توی دستور این پاکت برای پودر خامه نوشته که هر یه پاکت 200 گرمی خامه به 2 قاشق چایخوری از این پودر نیاز داره. خب من الان میخوام 5 تا از این خامه ها بریزم. پس میشه چی؟ 10 تا قاشق چایخوری، 2 برابرش. بعد از این پودر بریزیم. خب حالا 2 قاشق چایخوری به ازای هر یه پاکتی که خامه ریختم از این پودر نیاز دارم. پس باید من 5 تا خامه ریختم به 10 قاشق چایخوری نیاز دارم. 1 10 11 10 اشتباه کردی؟ نه خیلی شد 7 تا، شد 7 تا قاشق. نه 10 تا. اوکی. خب و همینطورم از پودر قند استفاده میکنیم به مقداری که خودتون سلیقتون هسته، چقدر دوست دارین که کیکتون شیرین باشه. این پودر رو اگه بیشتر بریزیم ممکنه خاممون سفت‌تر شه، یعنی نمیدونم، امتحانش نکردم، ولی دیگه خب برای چی این کارو بکنیم وقتی دستورش همینو گفته. همینطوری دیگه مریضی. معمولیش چقدر این تقریبا؟ یعنی چی؟ معمولی این برای شکل برای این پودر قند؟ بله. من پودر قند همینطوری چشمی میریزم، خیلی به اندازه ها کار ندارم. معمولا هم هر وقت هر چقدر ریختم همونقدر اندازه بوده، چون خودم خیلی شیرین دوست ندارم. فکر می‌کنم حدود الان 10 تا قاشق ریختید. نه فکر می‌کنم 5-6 تا بیشتر نشد. اوکی. بچه‌ها بشمارید، یه بار فیلمو بزنید عقب بشمارید ببینید چند تا ریخته بعد بنویسید. من فکر می‌کنم نزدیک 10 تا قاشق ریخت، خودش میگه 5 تا قاشق. جواب صحیح چنده؟ حالا فرقی هم نداره خیلی، هر چقدر که خودتون دوست داشتید. دیگه روشن میکنیم با دور تند، باید هم بزنه. خب یکم نگاش میکنیم ببینیم الان تو چه مرحله ایه دیگه، چون اگه خیلی هم خامه زده بشه آب میندازه و دوباره خراب میشه. دقیقاً باید تو چه مرحله ای باشه؟ الان یکم دیگه جا داره، میتونیم یکم دیگه بذاریم. شیرینیش هم عالیه. از کجا باید بفهمیم که جا داره؟ خب نپاشه بیرون. نه نگاه میکنین دیگه، نگاه کنین الان مثلا من دوباره همزن گفتی رده های نمیدونم چی باید توش نمونه توی رده های پره های این همزن باید روی خامتون جا بذاره. الان جا گذاشته ولی هنوز به مرحله ای که میخوام مثلا خامه فرم گرفته بشه، میخوام تزیین کنم، هنوز نرسیده. یه مقدار دیگه میزنم. خب فکر میکنم الان به مرحله ای رسیده که بله خامه قشنگ سفت شده و قشنگ مشخصه که توی دیگه میچسبه. آره این دیگه راحت میتونین فرمش بدین، یعنی میتونید باهاش حالا گل درست کنین، توی قیف بریزین، یعنی دیگه با قیف میتونید باهاش کار کنید. هم روی خامه میتونن بکشن. بله اون خامه کشی که 100% خامه کشی رو میتونید همون مرحله قبلی که نشونتون دادم با همون هم میتونید انجام بدید، ولی این خامه برای اینکه بتونید با قیف مدل بهش بدین خیلی مناسب هستش. بسیار عالی. بیشتر از این هم نزنین، خیلی مواظب باشین، چون خیلی دایرکت برای من قبلا زده بودن که خامه رو وقتی ما میزنیم اولش فرم میگیره بعد آب میندازه.
این به این دلیله که الان اگه من یکم دیگه اینو ادامه میدادم با اینکه فرم گرفته ولی از حالت فرم گرفتگیش خارج میشد و آب مینداخت و خراب میشد. همینم صدق میکنه برای سفیده تخم مرغ، دقیقاً به همین صورت هستش. سفیده تخم مرغ هم اگه بیش از اندازه بزنید اونم خشک میشه و کیکتون خشک میشه و دیگه به درد نمیخوره. همین. این یکی از نکته‌های ریزی بود که بعد میگفتم توی یکی از ویدیوها که الان موقعش بود که گفتم بهتون. خب حالا میریم با هم دیگه کیکمون رو آماده میکنیم. من یک کیک اسفنجی میخوام درست کنم که برای شب یلدا یا حالا مراسم‌های دیگه مناسب هستش. کیک اسفنجی هم قبلا تو ویدیوهای اولیه توضیح دادم، آموزش دادم که فوق‌العاده راحت و آسون هستش و فقط نکته داره، اونم سفیده تخم مرغ که باید خوب هم بزنید. حالا اگه دوست داشته باشین لینک رو براتون بالا میذاریم و میتونید برید از طریق لینک نگاه بکنید اون کیک اسفنجی رو. بعد از اینکه کیک اسفنجی رو درست کردم، تو ویدیوی بعدی آموزش حالا فیلینگ و تزیین کیک شب یلدا رو بهتون اونجا آموزشش رو میدم، چون این الان دیگه ویدیو خیلی طولانی میشه. به خاطر همین من دیگه فقط میخواستم طرز تهیه این خامه رو بهتون اینجا نشون بدم که چجوری میتونید درست کنید و حالا تو ویدیو بعدی تزیین کیک و فیلینگ گذاری رو براتون میتونم اونجا آموزش بدم. پس اگه هنوز سابسکرایب نکردید کانال نرگسو همین الان انجام بدید که اون ویدیو رو گذاشت حتما به اطلاعتون برسه. ممنونم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون. بای بای.